اله الا الله محمد رسول الله. چیکار کنم خدا؟ کجا برم که آرامش پیدا کنم؟ کجا برم؟ چی سر صداش؟ این رو سبا دیوانه میشم. مرگ، لکک، سپوزی، فقط به این جگاه که میره زیب صدا بغر بالا میکنیم بغ میزنیم. خدا دست از این آدم، خدا دیوانه میشم. مرگ، لکک، فقط میفهمم که به این جگاه بد میاد از این سر صدا. باید من جلوی خونه میرسم بغ. دیوانه شدم خدا. دیوانه کوی بعضی مردم هست که هیچی اصلا درک و احساس به کله از این مردم نیه. بیشتر نمیشه. مجبورم ما یک فکری بال خبر دارم. دیوانه میشم امروز صبح. دیوانه میشم و دست از این مردم دیوانه میشم. چه کاره مکتور؟ چه کار می باشه؟ امروز صبح دیوانه میشم. زن یک ذره آرامش ندارم، آسایش ندارم از این خونه. چیکار کنم؟ چرا که نداری؟ چیکار شده تو بگو. مثل چیکار شه؟ بغ موتر، سر صدا، اشبول، هر چیه من نمیفهمم که این مردم یک ذره فکر نمیکنن که بعضی مردم شاید از این کارا حساسیت داشته باشه، خوش نداشته باشه. چیکار کنم؟ من بعد کردم که به شهر آمدم. همه مردم همین مشکلات دارم. همه مردم همین رقمه. کتونی استاد اگه من میته خدمه سرسیر کن. خدمه ایت بلند گپ نزن که دیوانه میشم، سرقی و سرسام میشم. همین صدا خوب سر خو میندازی. چی گپه؟ ها؟ چی گپه؟ من نمیفهم به خدا. من چیکار کنم دست؟ آخه همه مردم همینجور زندگی نمیکنن. تو به کجا بری که آرامش داشته باشی؟ کجا میری؟ به قبرستان. یک جای مگر پیدا کنم برم که همین سرصدا نباشه. سرصدا دیگه نباشه که دیوانه بشم. میگم مرد تو چه کار شده؟ تو چرا این رقمی؟ ببرید تو پیش یک دکتر چیزی نشون داد. تو به خدا امروز صبح دیوانه میشی. خود عادت بدی. کو سرصدا؟ بگه سرصدایی نمیفهمم. زن افتکلش نکن. من فقط به دنبال آرامش میکردم. هیچ آرامشی من نمیبینم. هیچی نمیبینم. فقط صدا دولی موتر، جیر، انمی گپا دیگه هیچ. خیال میکنم تگوشام آمال انمی آمبولانس حقیق مکشه. همین تحقیق مکشه دوله میکنه. چرا مردی رقم میکنی؟ آخه نکن. خود عادت بدی به می زندگی. میلیون نفر به زندگی میکنه به این شهر. تو که میدی غیر اطفال در میره که صدا بوق موتر، صدا بوق سکیله بچور صدای کسر صدا. زن میشه چوب بشی. تو رگرد بیشه دکتری بخورو. دکتر اصاب حتما اصاب تو مبنیده. از این صدا تو بد نمی. از این صدا تو آمال خیال میکنم با تسهر میبذارم. خواهشانه چوب کن. من مجبورم برم یک جایی که بخواه آرامش پیدا کنم. با کجا بری که آرامش باشه؟ کجا بری که خونه تو بیتر باشه؟ زن من میرم. کجا میری؟ هر طرف به پریشون نباش. ببین زنه به چی خیلی میدی؟ به کجا میری؟ تو مرم درک میکنی. هاشتا درک نمیکنم. اگه درک میکنی، اگه من بگذار که برم یک طرف بخو آرامش پیدا کنم. اگر نه اینجا دیوانه میشم، روانی میشم، مگر به می سرکا بزنم. خب برو هر جا میری برو بخو آرامش پیدا کن. خیلی نفسه که زود بیایی. برو. کجا میری که خونه تو بیتر باشه؟ من رفتم زن. بخیر بری برو. الله. چیکار به سرخ کنم بگه. کجا داره که بره؟ شاید بخونه همین نواس کاکا خو بره. هم برم هم نمیسته که پس برمیگرده میایه. چیکار؟ از دستی که چیکار کنم؟ مادر چی شده؟ هیچی نه از دست همین پیار تو. چی شده پیرمی؟ هیچی یعنی وقتی بیرون شد بره از خونه خدا میدونه که خود به زیگری موتری خدا کنه نکنه. برامشون به خونه نواس کاکا خود رفت کجا رفت؟ خب میشه که اونجا رفته باشه. خب خدا سوال نکردیم از او. چی؟ سوال نکردیم. هر سوال میکنه اون جواب نمیده. میگه بچه صدا بوق موتر، صدا بوق سکیله. نمیفهمم پیاتو چه کار شده. چی خواهد به سر خو کنم؟ خب صدا بوق موتر، صدا بوق سکیله خب هم میشنوه. خب کی بگه بفهمه؟ خود چیز میزن برد یا نه؟ نه بابا هیچی نبود. همین سر خود تا این دخواه خس برم. خب شاید برفته باشه یک شب 20 دقیقه پس بیایه. خدا کنه پس میفهمم که پس میایه و طاقت نمیام اینجا. میایه باش.
هیچ خبر نشدم که بیا ما کی رفت. آخه ما در نمیگذاشتیم که برای پیرمرد. او را خودش ما با یک طریق آرام میکردین، یک آرامش برو میدادین. حالا چه برفته به خونه نواسه کاکامل؟ یا که میگذاشیم من میامدم میبردم به پیش یک دکتر روانشناسی که مشکل رو پیدا میکرد. چرا به بغبغ متعدد حساسیت نشون میده؟ چی شده آخه؟ آخه پیار تو به گپ میفهمه، نمیگذاره که به گپ زنم. همه که گپ نزن که گپا تو به تر سر منه، حساب به هم میرزونه. چوب باش میگی شما گپ زنم. میگم مادر پیار ما که بیامد رو حتما ببره به پیش دکتر روانشناس که مشکل رو پیدا کنه که چی شده که بیت بغبغ متعدد حساسیت داره. آخه همه مردم به شهر زندگی میکنن، این بغبغ و جغجغا به سر همه مردمه که رفت خود خود بدی پرتیو کرده. به گپ میفهمه، به گپ نمیفهمه. فقط میگی بغبغ متعدد به تر کله منه، به تر گوشا منه. هم گپ میزنه میگه خفه شو، هم گپ میزنه میگه چوب باش. من به خدا دیوانه شدم دست ازی، نمیفهمم چه کار کنم. خب باش که بیا اول کن به او بگم از گفت که بریم پیش دکتر بریم. خیلی خوش آمدیم. خوشتریم که خوشحالیم. جان شما جوره ایسته شد که بی طرفا ما آمدیم. به خدا چی بگم نواسه کاکا؟ تیاره هستی؟ سبا دیوانه میشم اگه کمی صدا پیچ صدا خورتر کنی. لا اله الا الله محمد. چیه؟ خیلیته؟ به خدا از شهر به چه کاکا بجستم و واسطه می سر صدا و بوقا گفتم با یک جای برم که آرامش داشته باشم. اینجا هم که من دی داخل شدم صدا چوقوک و مینا و خروس و حکه و انمیتی چیزا پاک دیوانه شدم. چه کاکا چه کاکا؟ بچه کاکا این گپار نزن. نواسه کاکا به دی آرامش آسایش این بلبلا چو چو میزنه. به هر جا که آرومی باشه جمع میشم. فهمیدی؟ به جایی که سر صدا باشه آدما خیلی باشم آرامش و آسایش نباشه اینا میپرم میرم. ولی به دیا به منطقه ما اینا احساس آرامش میکنم. مینا میخونه کگ میخونه کرک میخونه. از صدا کمی صدا هر از چی کیف میدادم. به شما کیف میده راست. چه کار شده تو؟ نواسه کاکا چه کاکا؟ امی اگه از همسایه شما ده بریم بگیم چوب کنم امی خره. نه خرم میشه آدم بگه چوب کن. اون خره او کنه میفهمه. میگم تو به خیالم که کمی از زن خوبه ترسیدی بیامدی بیچردی برای مالکم بونه میکنی زن خوری از کدی می بری. دوسته کاکا به خدا از زن خود نمیترسم. به زن خودی تپتگه کدون که حتی صدا خوب بالاتر گپ نمیزنه. میگم یک رقمی شدم، یک رقمی. انمی صدا بوق موتر و انمی صدا سر صدا و انمی خر رس کشیدن مرغ آزان دادن چو چو بلبل و از اسب و از چی و چی اینا به سر بد میخوره. یک رقم یعنی میته فکر حمال فکر پیش تو شیشتی مثل که دک بخار به سر به فش فش کنن انت فش فش میکنه. چیکار کنم؟ هیچ گپی نی به حق صد مانو تازه به زیر. همین اکی. البته گرم و برمی دیده. یک رقم کوچه کنیم شما رو لاکا چوب کنه. بابچو کپچو. اکثر اگه داریم آخه شما اینجا گوسپنده ما بسته دیگه اجیره که یک دوز موز نبره دیگه. تو چه کار شده من نمیفهمم. نمیفهمم چه کار شده. این هم نمیشه مگر تو به فکر اساسی بشی. چیکار کنم؟ شما یک راه حل. همین گربه. بابا گربه پلنگی که نیه یا شیره. چوب کنه شما. پیشته پیش. پیش. پیشته. چوب کرد دیگه. میگم اگه این رقم باشه تو روینی میشی پاک دیوانه میشی من گر تو رو به مرستون ببرم. چیکار کنم؟ اصلا این فکر و تشویش از خود دور کنن. یعنی چه کار کنم؟ نواسه کنم چه کار کنم؟ میگم یک راه حلی به دست اصلا به فکر همی سر صدا نباش. اگه تو خیال کنی که بابا گم شو کوچک به تو میگم خاک بام سر داد چه باش میگم فهمیدی؟ همین تشویش اینو رسه خب بندازن با خدا با تو نقص داره. از شهر تو بیامدی اگه تو خیال کنی که همین سر صدا به شهر نباشه که هسته و دیام که همین سر صدایی که ما داریم اینو آرامشه. یاره نواسه کاکا دیخ کنه میشی. چرا دیخ شم؟ امشب خودی تو قدر کشیری گوشت لند نمیزنی. زنده باشی. 20000. نه از یک همین جگاه من سکته کنم بمرم. برم به مو خورگه خو.
برو بلکه می سر بابا بشین اگه همینجا خودش کنه دوغه میخوره. اونا خورادت بدم. از یکی اینجا کارالشون میرم پیش زرخوام اینجا بخواد کم کوری آرامشی بریم میده. بریم که تو از دم ساعت کنم میت نمیشه نه باز میترسم بترسی باز. بیا بچه کاکایش گپی نیه باور کنیش کاری نداره. همه جلو میشو. باشو. قد ایمونت بدیدی کاری برم روی طرف. کار نداره. سلام. خوبی زن. بخیری. برفتیم خونده واسه کاکا خوب. برفتم. چگاه شد؟ کاش که نمیرفتم. چرا؟ اون جمع میتنه. اون جمع که ازم اول داخل شدم صدا مینا بود و چوغک بود و عکه بود و خلاصه آزان خروس بود و به سرای نرفتم سگ نو کو شد گو بر رسمی کشیده خلاصه یک بزنه بزی خروس آزان به این نتیجه رسیدم که پس برگردم خور همیجگاه زن همیجگاه یک دقیقه همی عادت دم چیکار کنم مگر عادت کنی مرد خوبه که داخل تو چری برمیخیزی میری در خونه ها به خدا بیترین آسایش آرامش و می خونه خودتونه به دقیقه جانیه که تو بخیزی بری مرد خوبه گردم راست واقعا هم که بیترین آرامش و آسایش آدم میتونه فقط به می خونه خود پیدا کنه به هیچ جا نمیتونه ها بابا تو نگفتم نرو که خونه خود با زن بیتر اینجا به درد تو نمیخوره بریم طور ببرم پیش دکتر جایی دکتر نمام زن چرا؟ دکتر نمام مجبورم خورم این رقم عادت تو میبرم پیش دکتر چیزی آرام که به تو نمایم زن باز شروع شد باز زن بخواه شروع شد سکو مرد چیش باید بعد این مردم میفهمم که من این مشکل دارم من پشت کلکین خونه که برسم همین بقا لعنتی خود شروع میکنم دیدی آخه سرک مرد خب بگردم سرک دیگه زنمی کلکینا خونه خوره وز میکنم اینا رو میته خشت پی میکنم که دیگه صدا آدمیزاد بمی خونه نیایه